اومدیم شهرضا، آستان مقدس شارضا. این مغازهایی که اصلا در جوار سفال فروشیه و حالا چیزایی که حالا اینجا میتونید بیاین تهیه کنید. خب این ورودیه مسجد امامزاده است که وارد میشیم و از داخل ورودی امامزاده میاد. سلام و درود و بیکران. امروز اومدیم شهرضا، آستان مقدس شارضا. این مغازهایی که اصلا در جوار امامزاده، سوپرمارکت، میوه فروشی، هر چیزی که نیاز داشتین اینجا میتونین تهیه کنید، خریداری کنید و برید توی امامزاده بشینید. اینم پارکینگ امامزاده است. حالا میان اینجا پارک میکنن و میشینن. آستان مقدس امامزاده شاهرضا. اینا لباسای محلی هن. بازاری که حالا اینجا داره، بازاری که توی امامزاده است، در کنار امامزاده است. از فروشیه، این حالت سفال فروشیه و حالا چیزایی که حالا اینجا میتونید بیاین تهیه کنید. به این صورت مغازه‌هایی که حالا اینجا هستن در کنار. اینجا هست، بعد در کنارش مغازه کفش فروشی رو میتونید داشته باشیم. حالا اونجا استراحتگاه هستن که میان پارکینگ پارک میکنن و میرن اونجا میشینن. اینجا ورودی اولیه امامزاده است که از پلان میایم بالا. ورودی اول گلزار شهداش و شهیدایی که اینجا خاک هستن در جوار امامزاده و ورودی امامزاده هم از اونجا شروع میشه و وارد صحن اصلی میشه. این محیط کلی امامزاده است.
این ورودی اصلی امامزاده است که وارد میشیم و از داخل ورودی امامزاده